رسید و همل علا نعشد این باول هوایج رو روی تخت پاره گذاشته یه وقت در زندان باز شد 4 غلام سیاه اطراف این تخت پاره رو گرفته ایشالله بری کاظمه چی میخونی تو زیارت نامش و زلوات السلام علی بالساق المردود به حلق القیود یعنی سلام خدا بر اون آقایی که از شدت غل و زنجیر جامعه ساق پاش له شده بود و امام مظلوم ما رو با این وضع از زندان بیرون آوردن خیلی به آقا سخت گذشته بود امشب فقط میخوام روزه بخونه ماه رجب داره تموم میشه به حسب ظاهر شب جمعه آخر ماه رجبه خوش به حال اونایی که الان کاظمه اینن یا بهتر اونایی که امشب کربلان و فردا میرن کاظمه روزه هر امامی خونده شد تو حسین تو بگو آی حسین در این زندان سخت گذشت شیخ صدوق نوشته در زندان دعا میکرد نماز میخوند رو به قبله یا سیدی خلصنی من حبس هارون و نجنی من یده خدا منو خلاص کن حالا امام کاظم رو آوردن با این وضعیت از زندان بیرون خبر به گوش سلیمان عموی هارون الرشید دید سر و صدا شده قوقا شده خیابونا شلوغ شده چه خبر شده موسی بن جعفر رو آوردن به غلاما و اطرافیانش دستور داد برید جنازه رو از دستشون بگیرید حتی اگر شده بازور جنازه رو گرفتن بی احترامی اونا رو مقابله کرد و جواب داد بلند صدا زدن هر کی میخواد این آقای پاکیزه و مطهر رو ببینه فلیخرج بیاد بیرون شهر شلوغ شد تشییع جنازه شد همه دنبال جنازه موسی بن جعفر را افتادن خود سلیمان راوی میگه و مشا جنازته متسلبا مشقوق الجیوب گریبان پاره کرد پشت سر جنازه به سر و سینه میزد یبن شبیب درد حسین جان فضا کربلا تشییع جنازه شد نه زینب از خیمه ها بیرون